تا حالا شده بخوای با یه برزیلی صحبت کنی فقط بگی اسم من ولی ندونی کدوم جملهش واقعا طبیعی تره؟ یا مثلا یه جمله خیلی رسمی بگی و بعد طرف مقابل با تعجب نگاهت کنه؟ توی این ویدیو قراره دقیقاً یاد بگیری چطور اسم خودتو طبیعی معرفی کنی. کی خودمونی حرف بزنی و کی رسمی و مهمتر از همه مثل خود برزیلی ها شروع مکالمه کنی. پس اگه میخوای اولین برخوردت به پرتغالی حرفه‌ای و درست باشه، حتما تا آخر ویدیو با من همراه باش. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز میخوایم یاد بگیریم چطور خودمون رو به پرتغالی برزیلی معرفی کنیم. برای شروع راحت ترین و رایج ترین روش گفتن اسم خود اینه. Meu nome é. Meu nome é. اسم من هست. مثال. Meu nome é Ali. Meu nome é Ali. اسم من علی هست. یا حالت طبیعی تر برای مکالمه. Eu sou o Ali. Eu sou a Sara. Eu sou o Ali. Eu sou a Sara. من علی هستم. من سارا هستم. و بین دوست ها میتونیم کوتاه‌تر و خودمونی تر بگیم Sou o Ali. Sou a Sara. Sou o Ali. Sou a Sara. من علی هستم. من سارا هستم. رسمی و مؤدبانه. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? اسم شما چیه؟ یا خیلی رسمی Como o senhor, a senhora se chama? Como o senhor, a senhora se chama? نام شما چیست؟ برای آقایان و خانم‌ها رسمی. دوستانه و خودمونی. Como você se chama? Como você se chama? اسمت چیه؟ یا خیلی کوتاه و بین دوستان Seu nome é. Seu nome é. اسمت Meu nome é. Meu nome é. اسم من هست. یا حالت طبیعی تر Eu me chamo. Eu me chamo. اسم من هست. مثال. Eu me chamo Ali. Eu me chamo Ali. اسم من علی هست. اگر موقعیت دوستانه یا معمولیه اینو بگو. Prazer. Prazer. خوشوقتم. یا کمی مؤدبانه تر ولی هنوز طبیعی. Muito prazer. Muito prazer. خیلی خوشوقتم. اگر موقعیت رسمی و میخوای محترمانه حرف بزنی اینو بگو. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. باعث افتخار با شما آقا آشنا شدم. Prazer em conhecê-la. Prazer em conhecê-la. باعث افتخار با شما خانوم آشنا شدم.
برای جمع هم میتونیم از همون حالت استفاده کنیم. Prazer em conhecê-los. Prazer em conhecê-los. باعث افتخار با شما آقایان یا جمع مختلط آشنا شدم. Prazer em conhecê-las. Prazer em conhecê-las. باعث افتخار با شما خانوم ها آشنا شدم. Bom dia. Qual é o seu nome? Bom dia, eu me chamo Ali. Muito prazer, Sr. Ali. Muito prazer. Oi, tudo bem? Meu nome é Ali. E você? Oi, tudo bem? Eu me chamo João. Prazer. Prazer. تمام شد. حالا شما میدونید چطور خودتون رو به پرتغالی برزیلی معرفی کنید. یادتون نره با دوستان تمرین کنید و لذت ببرید.